نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. صدق الله. اللهم صل على سيدنا وشفينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك سوره مبارکه جن هست. قبل از این سوره ما سوره نوح را خواندیم که در سوره نوح برای اثبات موضوع توحید روایت از نوح بود و نقل قول از نوح بود و سخنرانی نوح علیه السلام. حال در این سوره الله عزوجل سخنرانی بعضی از جنات را، بندگانش از جن را الله ذکر می فرماید که اونها قوم خودشون را تبلیغ کردند برای اینکه با خدای عزوجل کسی را شریک نگیرند. در رابطه با شأن نزول این سوره و آیاتی که تلاوت گردید، سبب نزول این آیات چی هست؟ اون چی که در تفاسیر نوشته و به صورت خلاصه خدمت شما عرض بکنم، اون اینه که قبل از بعثت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم جنات به آسانی و به راحت در آسمان ها تردد داشتند، می رفتند و یه جایی مخفی می شدند، پنهان می شدند و جلساتی که فرشتگان برای امور می گرفتند، اموری که به فرشتگان سپرده می شد از سوی افراد مافوق اونها، در این جلسات استراق سمع می کردند، گوش می کردند و بعد از اون اخباری، اطلاعاتی کم و بیشی که بهشون گیرشون می آمد،
این اخبار و اطلاعات را می آوردن به کسانی که جنات را مسخر کرده بودند، تابع کرده بودند و این جنات برای اونها کار می کردند، به اونها تحویل می دادند و اون افراد از این طریق مردم را گمراه می کردند، ادعای غیب می کردند، ادعاهای دیگر می کردند و این مشغله‌ای بود برای گمراهی مردم. اما بعد از اینکه رسول مکرم صلی الله علیه و سلم نبی خاتم مبعوث شدند و مسیر این وحی مسیر آسمان ها هست، ابتدای این وحی از لوح محفوظ هست به آسمان ها و از آسمان هاست به دنیا و فرشته‌ای که الله عزوجل ایشون را هم امین معرفی می فرماید و هم قوی معرفی می فرماید. انه لقول رسول کریم ذی قوة عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین. اینها همه القاب جبرائیل هستند، هم مطاع هست، همه فرشتگان دیگر مطیع او هستند، هم امین هست که در این امانت کوتاهی نکرد و نمی کند و هم قوی هست، چنان قوی هست که هیچ کسی توانایی برخورد با او را و توانایی دستبرد به امانت او را ندارد. لذا الله عزوجل برای اهتمام وحی چنین فرشته قوی را تعیین کرد و بعد از اون تمام ورودی هایی که به آسمان ها می رفت، برای همه ورودی ها دستور رسید که فرشتگان گذاشته بشه، نگهبانان گذاشته بشه. بعد از اون تمام منافذ، تمام راه ها، تمام ورودی ها مسدود بود. هر کاری می کردند شیاطین، جنات خودشون را به آسمان ها برسانند نمی تونستند، تمام راه ها مسدود بود. متوجه شدند یه اتفاق بزرگی داره می افته و یک مناسبت خاصی هست. بنده همیشه عرض می کنم بلا تشبیه مثل این مناسبت است. گاهی در مثلا شهری مثل شهر ما وقتی بناست که یک مراسم بسیار بزرگی بشه، یه مناسبت قوی بشه، مثلا بناست رهبر مملکت بیاد، رئیس جمهور بیاد، قبل از اون خیلی برنامه ریزی میشه. شاید از یکی دو ماه قبل تمام راه ها را، تمام مرزها را، تمام ورودی ها را محکم میبندند به خاطر اهمیت این موضوع. شاید خطری هم نباشد، اما تشریفات کارهای خودشون را انجام میدن. بعضی کارها تشریفاتی هست. کسی از جنات جرأت نداشت، توان نداشت، قدرت نداشت که دستبردی بزند به وحی الهی، اما الله عزوجل این کار را، کار آغاز وحی را با یک تشریفات خاصی، با یک اهتمام خاصی الله تعالی آغاز فرمودند. بنابراین جنات وقتی که دیدند که تمام راه ها مسدود است، احساس کردند که یه اتفاق بزرگی اتفاق افتاده، پیش آمده که هیچ راهی ما نداریم و هر جا اگر کسی بره شهاب ثاقب شلیک میشه به طرف او و او را پودر میکند و خاکستر میکند. بنابراین با ابلیس که بعضی میگن ابوالجن هست، همونطور که آدم ابوالبشر هست، ابلیس ابوالجن هست، و بعضی میگن نه ابوالجن نیست، اما در میان جنات یک جایگاه خاصی دارد. با او مطرح کردند و اون گفت که شما جنات غیب نمیدانند. بی خود بعضی جا ادعا میشه که جنات غیب میدانند، خبر ندارن اونها از حقایق. لذا او گفت که پس شما برید بررسی بکنید. دسته های مختلفی تشکیل داد، گروه های مختلفی تو دنیا بگردید ببینید چه خبر است. تعدادی از جنات منطقه نصیبین
که تعداد اینها را بیشتر مفسران 9 نفر گفتن، بعضی 7 نفر هم گفتن. اینها مأموریت پیدا کردن به سوی سرزمین حجاز و به سوی سرزمین تهامه بیایند. این سرزمینی که مربوط به جزیره العرب هست. به این بخش آمدن اینها و از قضا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم داشتند برای تبلیغ می رفتند. این تقریبا حادثه بعد از جریان طائف بود، بعد از اینکه آن حضرت صلی الله علیه و سلم از سرداران طائف مایوس شدند و از اونها ناامید شدند که اینها گوش به حرف نمی کنند. مردم مکه هم گوش نکردند. در منطقه به نام عکاظ و سوق عکاظ که در واقع این سوق و این بازاری بود تقریبا به شکل نمایشگاهی امروز، یه نمایشگاه کالا بود که در یک موسم خاصی از سال دایر می شد، در یک موسمی که مردم و تجار و کاروانهای تجاری می رفتند و از شام و از یمن و از بلاد دیگر جنس می آوردند و در اونجا عرضه می کردند و مردم از اطراف و اکناف جمع می شدند و مایحتاج خودشون را و نیازهای خودشون را از اونجا خریداری می کردند. لذا اون موسمش مشخص بود، همونطوری که بسیاری از نمایشگاه های ما موسمش مشخص است، ما می دونیم در چه تاریخ از سال اتفاق می افته. لذا اون سوق عکاظ تشکیل شد و مردم از هر طرف جمع می شدن، اونجا می رفتن برای خرید کالا. رسول مکرم صلی الله علیه و سلم این فرصت را مغتنم شمردند و فرمودند جمع بزرگی از مردم اونجا جمع میشند و فرصت خوبی هست کلام الهی را و پیام توحیدی رب العالمین را به گوش اونها هم برسونیم. لذا آن حضرت صلی الله علیه و سلم با تعدادی از یاران حرکت کردند، به اون سمت رفتند و شب بود و شب را جای استراحت کردند و نماز صبح را که آن حضرت صلی الله علیه و سلم می‌خواندند در وادی نخله، یه وادی بود به نام وادی نخله، نماز صبح را که می‌خواندند آیاتی در نماز تلاوت کردند. این جنات از قضا آمدند و دیدن صدایی هست و خواندنی هست و زمزمه‌ای هست، آمدن نزدیک و گوش کردند. آیاتی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم تلاوت می کردند، از اون آیات این جنات متأثر شدند. از آیات سوره مبارکه احقاف معلوم میشه که این جنات یا یهودی بودن یا با تورات موسی علیه السلام آشنایی کاملی داشتن، چون که اونجا به قوم خودشون، به همراهان خودشون گفتن یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسی، ما امروز کتابی شنیدیم که بعد از موسی این کتاب نازل شده. گویا اینا به انجیل اعتقاد نداشتند و به عیسی علیه السلام اعتقاد نداشتند، گفتن کتابی بعد از موسی نازل شده، مصدقا لما بین یدی یهدی الى الحق و الى طریق مستقیم یا قومنا اجیبوا داعی الله و آمنوا به یغفر لكم من ذنوبكم و یجركم من عذاب علیم. در سوره احقاف است. چه سخنرانی جالب این جنات کردند. جالب اینجاست که اینها به محض اینکه کلام الهی را شنیدند، بعد از اون با رسول مکرم صلی الله علیه و سلم ملاقات هم نکردند و ایمان آوردند. خدای عزوجل از طریق وحی و از طریق نزول این سوره به پیامبر خودش الله تعالی اطلاع داد که جمعی از جنات آمدند و کلام مرا شنیدند و ایمان آوردند و از شرک بری و بیزار شدند. بعد از اون در چندین جلسه آن حضرت صلی الله علیه و سلم با جنات جلسات داشتند، لیالی جن و شبهایی که آن حضرت با جنات در یک مکان خاص بدور از آبادی ملاقات و سخنرانی داشتند و احکامی برای جنات بیان کردند. در حدیث معروف است لیلة الجن یا لیالی جن
بعضی معتقدن که 3 بار اتفاق افتاد و بعضی معتقدن 6 بار اتفاق افتاد. یک بار عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه میفرماید من در کنار رسول الله و خدمت آن حضرت صلی الله علیه و سلم بودم و ما رفتیم یه جای، آن حضرت خطی کشیدن و فرمودن از این خط خارج نشو و خودشون رفتن به طرف اونها و برای اونها موعظه کردن. علی ای حال اینها ایمان آوردند. الله عزوجل در این سوره مبارکه نقل قول از اونها می فرماید، سخن جنات را، که سخن جنات هم در راستای یکتاپرستی هست، سخن جنات هم در رد و نفی شرک و غیر الله پرستی هست. الله می فرماید قل اوحی الی انه استمع نفر من الجن، ای پیامبر اعلام بفرما، اوحی الی، بسوی من وحی شده، انه استمع نفر من الجن، این مطلب که استماع کرد، گوش کرد تعدادی از جنات، نفر میگویند جمعیتی بین 3 تا 9 تا را، فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا، اینها وقتی که رفتند به همراهان خودشون، به قوم و طایفه خودشون گفتند ما قرآن عجیبی شنیدیم، انا سمعنا قرآنا عجبا. چه چیزش عجیب بود؟ هو عجب فی نفسه لفصاحت کلامه و حسن مبانیه و دقت معانیه و غرابت اسلوبه و بلاغت مواعظه. فصاحت عجیبی دارد، مواعظ و پند و اندرزهای بسیار جالبی دارد، معانی بسیار دقیق و ظریفی دارد، لذا از کلام الهی تعریف کردند قرآنا عجبا یهدی الی الرشد. چنان قرآن عجیبی و چنان قرآن جالبی که انسان را به سوی هدایت راهنمایی میکند، راه فلاح، راه موفقیت، راه رشد و کامیابی. لذا ما اعلام میکنیم، این جنات گفتن فآمنا به، ما به این کلام ایمان آوردیم. نتیجه ایمان چی میشه؟ ولن نشرک بربنا احدا، ما از این به بعد نسبت به ربمان احدی را شریک قرار نمیدهیم. واقعا کلام الهی این تأثیر را دارد. کسی که کلام الهی را خوب درک بکند، خوب بفهمد، اون انسان از شرک فاصله میگیرد. بعضی از عموم مردم متاسفانه که گرفتار خرافاتند، گرفتار شرک هستند، گرفتار صورتهایی از شرک مثل استمداد از غیر خدا، کمک گرفتن از غیر خدا، این همه و همه به دلیل این است که از قرآن فاصله دارند. و الا قرآن مسائل را بسیار واضح، بسیار روشن بیان فرموده. در قرآن هیچ خفایی نیست، هیچ پوشیدگی و پیچیدگی نیست. الله عزوجل صاف و شفاف بیان کرده. لذا این خاصیت قرآن اینه که اگر کسی قرآن را درست درک بکند، درست بفهمد، بعد از اون تو زندگیش شرک نمی کند. اما کسانی که مبتلا به شرک باشند، اونا از قرآن بدورند. شاید بعضی از مردم که سنشون بالاتر باشد در این منطقه بیاد دارند که قدیمها بعضی ملاها و دراویش می گفتند که قرآن را ترجمه و تفسیر نکنید که کفره. یعنی اینقدر از قرآن دوری می کردند. این نه اینکه از قرآن می ترسیدن، بلکه در واقع این وسواس شیطان بود. شیطان این تلقین را به اونها کرده بود که هر کس که نزدیک قرآن بره مرتکب کفر میشه اگر قرآن را بفهمه. بس نباید قرآن را تفسیر کرد، تشریح کرد. چرا؟ میدونستند، شیاطین میدونند که وقتی که مردم آگاه باشند از مطالب و از معانی قرآن، این مردم یکتاپرست میشن، موحد میشند. اون وقت در ذات و صفات الله عزوجل
کسی را با رب شریک قرار نمیدهند، حتی پیامبران را همسط خدا نمیدانند، فرشتگان را نمیدانند. به این خاطر اونها وقتی که کلام الهی را شنیدند برایشون مفهوم شد، اعلام کردند ولن نشرک بربنا احدا، ما شریک نمیگیریم نسبت به ربمان احدی را. و ما به این نتیجه رسیدیم که و انه تعالی جد ربنا ما اتخذ صاحبتا ولا ولدا، ذات پروردگار و صفات پروردگار بسیار عظیم است. اونطوری که ماها فکر کردیم، ما اهل کتاب، ما یهودی ها، ما مسیحیان، مشرکان مکه، چون این جنات یهودی بودن، اونطور که ما فکر کردیم نیست. خدا نه همسر دارد نه فرزند دارد، ذاتش بزرگه، ذاتش بالاتر از این حرف هاست، عالی هست. چون که یهودی ها معتقد بودند عزیر فرزند خداست، مسیحیان معتقد بودند عیسی فرزند خداست، مشرکین مکه معتقد بودند فرشتگان دختران خدا هستند و دختران سرات جنات و سرداران جنات علیه بالله همسر خدا هستند و همسران خدا هستند. خداوند با جنات این شیاطین درست کرده بودند، خداوند با جنات وصلت کرده و از دخترانشون ازدواج کرده و در اثر اون عرض کنم که فرشته ها پیدا شدند. لذا فرشته حاصل و نتیجه خدا و جنات، چیزهای خرافاتی که درست کرده بودند. لذا این جنات همه را نفی میکنن، میگن ذات رب ما، صفات پروردگار ما بالاتر از این مسائل است. انه تعالی جد ربنا، ذات پروردگار خیلی بالاست. ما اتخذ صاحبتا ولا ولدا، همسری برای خودش انتخاب نکرده، ولا ولدن، فرزندی و پسری و دختری برای خودش انتخاب نفرموده. و انه کان یقول سفیهنا علی الله شططا، گفتند که بعضی از سفهای ما بودند، نادانها، سفیه به معنی نادان، احمق، بعضی از ما که نادانی داشتیم، حماقت داشتیم، در گذشته بر خداوند چیزهای اضافی میگفتیم. شطط میگویند وقتی که انسان از حد بگذرد، از حد تجاوز بکند، یعنی اون چیزی که حد خدای عزوجل هست از اون حد انسان بگذرد و در رابطه با خداوند انسان مبتلا به کفر بشه، به شرک بشه. شططا و هو البعد و مجاوزت الحد، از حد گذشتن. و انا ظننا ان لن تقول الانس والجن على الله كذبا، ما الان به این نتیجه رسیدیم. اینها میگه خیلی چیزهایی را که به ما انسانها گفته بودند یا جنات گفته بودند اینا همه دروغ بوده. ما تا به حال فکر میکردیم که لن تقول الانس والجن، هیچ انسانی و هیچ جنی بر خدا دروغ نمیگه، دروغ را برای خدا نمیگه، یعنی دروغی درست بکنه و نسبت بده به خدای عزوجل. ما فکر نمی کردیم جن و انسان این اندازه گستاخ باشه، این اندازه کفرگو باشه که چیزی از خود درست میکردند و میگفتن خدا گفته. خیلی ها هستن، امروز هم اهل خرافات هستند که شرک میکنند و نسبت میدن به طرف الله عزوجل. تو بعضی کتاب ها هست که بعضی از مناطق را میگویند که خدای عزوجل تقسیم کرده، همونطور که مناطق را بین فرشتگان تقسیم میکند که فرشتگان خدمت رسانی بکنند، مناطق را بین اولیاء خودش تقسیم کرده.
مثلا یک پیغمبر، یک ولی، یک انسان صالح متعلق به این منطقه هست. این وقتی که میمیرد خداوند این منطقه را به او محول میکنه، میگه تو این منطقه هر کسی مشکلی داشت تو اجازه داری مشکلش را حل کنی. اینا چیزایی که به خدا نسبت میدند. مثلا تو این منطقه پیر سوران هست، ملک سیاکو هست، تو اون منطقه بیبی دوست هست، اون منطقه دیگه یکی دیگه هست. اینا معتقدند که خداوند این مناطق را به اینها سپرده. در مناطق شما هر کسی اگر برای شما، برای من نکشد، برای من خدا برای شما گوسفند بکشد، مرا اگر فریاد نزدن از شما استمداد کردند، شما اجازه دارید تا این حد اختیارات خدا برایش میذاره که شما اجازه دارید برای مردم، به مردم رسیدگی بکنید، به مشکلشون، به بازارشون، به بارانشون، به فرزند اولادشون، شفای مریضشون و یه سری تصرفات و اختیارات. اینها چیزهایی هستند، دروغهایی هستند که انسانها درست میکنند و میگویند خداوند دستور داده که شما برای اینها بکشید، برای اینها سجده کنید، برای اینها طواف کنید، در مقابل اینها شما تواضع داشته باشید و نیازهای کوچک خودتون را از اینها بخواهید. اینها دروغهایی هستند که انسان را وادار به شرک میکنند. لذا این جنات همین میگفتند که وانا ظننا، ما فکر میکردیم لن تقول الانس والجن، هرگز انسان و جن بر خداوند دروغ نمیگوید. وانه کان رجال من الانس یعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. همانا مردانی از انسانها پناه می بردند به مردانی از جنات و این جنات اونها را بیشتر گمراه می کردند. فزادوهم رهقا، البته طلاب عزیز دو تا تفسیر داره. یکی فزادوهم یعنی فزادو فاعل جنات هستن، هم مفعول انسان هستن. جنات در گمراهی انسان ها افزودند، یعنی انسان ها را اذیت میکردند که انسان ها مجبور بشن شرک بکنند. بیشتر تفسیرش همینه. بعضی گفتن برعکس، انسان ها جنات را گمراه کردند. چطور؟ انسان ها میرفتن از جنات استمداد میکردن، کمک میخواستن، جنات تو پوست خودشون بزرگ میشدن که ما شدیم خدای اینا، گمراه میشدند و بیشتر خود را گم میکردند. بعضی برعکس گفتند. علی ای حال، مردانی از انسانها به مردانی از جنات پناه می بردند. این پناه بردن به چندین صورت بوده و هست که بنده یک باری در این رابطه امسال بحث کردم، ولی چون که بعضی عزیزان تازه هستم مجدد همون حرفها را تکرار می کنم. در زمان گذشته متفاوت بود. مثلا هرگاه سفر می کردن مردم، به سفرهای جنگل، سفرهای بیابان، کوه و دشت می رفتند، جنات مردم را اذیت می کردند و بعد از اینکه مردم را اذیت می کردند وردی خودشون یاد داده بودند، دعایی خودشون یاد داده بودند که اگر شما این دعا را بخونید شما مشکل نداری، اذیت نمیشید. اون دعا چیه؟ همین که تو اون دعا از همین جنات استمداد بشه، از اونها کمک گرفته بشه، به پناه اونها بره انسان، به جای اینکه به پناه خدا بره انسان، به پناه اونها بره. ما میگیم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اونها یاد داده بودند که هر کسی یه وقتی ترسید، کسی او را ترساند، بگه که اعوذ بسید هذا الوادی من شر سفهاء قومه. من پناه میبرم به سردار این وادی، هر کس از جنات، من به او پناه میبرم. خب به او پناه میبره، انسان به خدا پناه میبره. اللهم لا ملجأ ولا منجأ منك الا الیک.
یکی از دعاهای مسنون است که خدایا هیچ مأوا و هیچ پناهگاهی از عذاب تو نیست مگر به سوی تو، فقط پناهگاه هم تو هستی. پناهگاه ما مؤمنین و موحدین فقط و فقط الله هست. اما مشرکین برای خودشون پناهگاه های دیگری تراشیدند و درست کردند. من جمله این جنات اونها را مجبور میکردند که پناه ببرن به خود جنات. لذا میگفتند اعوذ بسید هذا الوادی من شر سفهاء قومه، ما به آقای این وادی، به سردار این وادی پناه میبریم از شر نادانهای قومش. وقتی که اینو میخواندند اون سردار هر که بود، اون کسی که در رأس جنات اون منطقه بود، به پیروانش دستور میداد که اینا را اذیت نکنی، اینا دیگه در پناه من هستند. به این صورت مردم را وادار به شرک میکردند. یک صورت از صورتهای پناه بردن این بود و یک صورت دیگر از صورتهای پناه بردن این بود که نمادهایی که برای شرک و غیر الله پرستی تعیین می کردند، در اون نمادها جنات می رفتند قرار می گرفتند. مثلا درختی را مردم عبادت می کردند، سنگی را، قبری را. یکی از نمادهایی که مردم به او اعتقاد داشتند و چه بسا این اعتقادات را خود شیاطین درست می کردند تا مردم جمع بشند. شیاطین چون کارشون، شیطان سوگند یاد کرده ولا اضلنهم، خدایا به ذات تو سوگند که من اینها را گمراه می کنم، ولا امنینهم، به ذات تو سوگند که من اینها را آرزوها و تمناها و آمالهایی به دلشون میارم نسبت به آینده که از تو غافل بشن. ولا آمرنهم فلیبتکن آذان الانعام، قسم به ذات تو که من این مردم را دستور میدم که گوشهای چارپایان را چاک کنند، ببرند. یعنی چه گوشهای چارپایان را؟ یعنی چارپایان را برای غیر خدا نذر کنند، برای غیر خدا نشانی کنند. مثلا میگفتن این گوسفند مال سلطان، این گوسفند مال پیر سوران، دیگه نشانی هم میکردند. شیطان عیناً سوگند خورد من اینها را دستور میدم و وادار میکنم، فریب میدم و گمراه میکنم تا اینها گوسفندهای خودشون را، شترهای خودشون را نشانی بکنند برای غیر خدا. شرک همینه، این عبادت مالی برای غیر خداست. لذا هم میرفتند در اون جاهایی که مردم میرفتند گوسفند میکشتند، شتر میکشتند، حیوانات را میکشتند، اونجا میرفتند و این جنات پشت اون درخت، پشت اون نماد شرکی، پشت اون سنگ ناپدید میشد و مردم که می آمدن مردم را فریب میدادند. گاهی با مردم سخن میگفتند، به جای بزرگی خودش را معرفی میکرد. چه میخواهی؟ چه حاجتی داری؟ چه مشکلی داری؟ گاهی به شکل نوری خودش را نشون میداد. گاهی اگر کسی میخواست که تعرضی بکند، بزند، دستش را میشکست، پایش را میشکست تا مردم بگن که واقعا این زیارت قدرت داره، واقعا این توان داره. مردم اعتقادشون بیشتر، گمراهیشون بیشتر میشد. لذا مردم به اونها پناه می بردند. ما چند بار این روایت را خواندیم که وقتی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دستور دادند که منات را خراب بکنید. منات یکی از بت‌ها بود در وادی که نزدیک مکه مکرمه بود. 3 بت بودن، در سوره نجم آمدن: افرأیتم اللات والعزى و منات الثالثة الاخرى، لات و عزى و منات. منات را وقتی که بعد از این که مکه را فتح کردند به خالد ابن ولید دستور دادند که ای خالد
برو منات را تخریب کن، ویرانش کن. خالد رفت و منات را شکست، سرش را جدا کرد، دستش را شکست، برگشت گفت که چیکار کردی؟ گفت که شکستمش یا رسول الله، خرابش کردم. گفت نه، منات اون نیست، منات را برو از ته بزن. در همین روایت میاد که وقتی که خالد آمد، اون مجاوری که اونجا نشسته بود، اون کسی که خدمت منات میکرد، اون گفت چیکار میخوای بکنی؟ گفت که میخوام که خراب کنم منات تو را. گفت دونک منات، منات از خود دفاع کن. خالد با 20 نفر از سواران صحابه آمده بود و به سوی منات رفت. وقتی که خالد رفت، یک جنیه خارج شد از داخل منات که موهای ژولیده ای داشت، در روایت می آید، و آه و ویلا می گفت. حضرت خالد رضی الله تعالی عنه با شمشیر حمله کرد و زد، او را از پای در آورد، او را کشت، از بین برد. او را که کشت و ناپدید شد. بعداً خدمت رسول الله وقتی که گزارش دادن، آن حضرت فرمود منات این بود. این همه سالها اونجا نشسته بود و مردم را گمراه میکرد. هر کس می آمد از مردم چیزی بهشون میگفت، مردم گمراه تر میشدن. لذا یکی دیگر از صورتهای گمراه کردن جنات انسانها را این بود که در آستانها، در اون معابد، در اون جاهایی که مردم اعتقادی و باوری داشتند، اینا می رفتن اونجا قرار می گرفتن. و یه چیزی خدمت شما عرض بکنم که امروزه یه رسم بیجایی هست به نام نال. بعضی ها که میخواند بدونن که واقعا دزدی کرده یا نکرده، میبرن نال میدند. نال هم نوع اعتقاد هست به آتش. این صاف خدمت شما عرض بکنم، این از کسی که اعتقاد به نال داره، این در دیدگاه خودش مشکل داره. تقدس آتش و آتش را مقدس شمردن و اعتقاد داشتن که آتش میتونه کاری بکنه و آتش را عبادت هم میکردند، این در ایران کهن بوده، شما بهتر میدونید. این هنوز در ذهنیت ایرانیان هست متاسفانه. هنوز آتشکده های بعضی از شهرها مثل یزد روشنه. خیلی از مردم اعتقاد دارن. خب ما با اعتقاد اونها کار نداریم، ما بحث خودمون را داریم میکنیم. ما مسلمان ها نباید اعتقادی به آتش داشته باشیم. خب شاید این چیزی که بنده عرض میکنم مردم اعتقاد ندارند، ولی میگن یک تجربه هست. کسی که واقعا دزد نیست اونجا دستش را میبره تو آتش، تو روغن نمیسوزه. لذا مردم که میروند میبینند نمیسوزن، باورشون بیشتر میشه. کم کم همین باورها باعث میشه که از قرآن فاصله بگیرند، از راهی که الله گفته فاصله بگیرند و به اون تقدس ها بیشتر اطمینان پیدا کنند. الان این چه چیزی هست که نمیسوزاند مردم را؟ بنده نمیدونم، شما هم نمیدونید، شما هم اعتقاد ندارید که اون آتش تأثیر گذار هست. ولی فقط اشاره بکنم که اونجا جنات نقش دارند، جنات تأثیر گذار هستند. سحر اونها واقعا تأثیر گذار است. و وقتی که مردم میرند، بعضی ها نمی سوزند، بعضی ها می سوزند. اکثرا میگن کسانی که واقعا مردم معتقدن این قتل را نکرده، این سرقت را نکرده، این گناه را نکرده، نمی سوزه. خب این در واقع جن کمک میکند، سحر میکند، کاری میکند که نسوزد، تا اینکه شما اعتقاد پیدا بکنید. لذا مردم ما که قرآن را در میان خودشون دارند باید از این نوع خرافات فاصله بگیرند. الله ناراضی میشه. از همین طریق آمدن مردم را کم کم گمراه کردند.
انواع صورتهایی برای گمراه کردن مردم هست. ما اعتقاد به قرآن داریم، ما معتقدیم اگر دلیلی مدرکی بر کسی نیست باید به قرآن سوگند بخورد. مردم میگن خب این معتاد هست، اون برای قرآن پروا نداره، ولی ما که پروا داریم، ما که ایمان داریم، ما میدونیم همین که سوگند خورد یا در این دنیا یا در اون دنیا، بیشتر در همین دنیا گرفتار میشه. نمیگذارد اگر به دروغ قسم بخوره، بذارید اون به دروغ قسم بخوره. شما وظیفتون رو انجام بدید، شما مطمئن بشید، این ایمان شما را میرساند وقتی که حق مال شماست که شما به همین قرآن حوالهش کردید، به خدا حوالهش کردید. بعد از اون ببین خدا چطور کمکت میکنه، دیر یا زود. خیلی مردم تجربه های دارند، میدونن بعضی ها به ناحق سوگند یاد کردن چی شده، به چه سرنوشتی گرفتار شدند. لذا اونجا هم جن نقش داره. این صورت هایی هست که امروزه مردم را از این طریق گمراه میکنن. یکی دیگر از صورت ها اینه که بعضی مردم مریض میشند. بالخصوص این را خدمت شما عرض بکنم که شما خوب میدونید امروز هم در برادران هم در خواهران، بالخصوص در خواهران، این به دلیل متاسفانه گناه و معاصی هست، به دلیل مشغول شدن به کارهای لایعنی هست که همه افسردگی پیدا کردند، همه دچار مشکلات روحی روانی شدند. وقتی که انسان از نظر روحی روانی مشکل داشته باشه، بدنش درد میکنه، دردهای عجیب و غریبی میاد، یه جایی از بدن درد میکنه که اصلا سابقه نداره، نه اونجا بندی هست، نه ضربه خورده، نه استخوانی هست، تعجب میکنه. اینا دردهای عجیب عصبی اینطوری هستند. لذا مردم میگه این حتما جنه. و اکثر مردم وقتی که میاند مشکلشون مریضی جسمی هست، نه مریضی روحی. ولی خب دکترها هم تشخیص نمیدند، آزمایشگاه ها هم همه اون چیزی که مردم با اونها گرفتار هستند نمیتونن تشخیص بدن که این آقا مشکل روحی روانی داره، این آقا افسردگی پیدا کرده. بعضی دکترها که واقعا تجربه خوبی دارن اونها از علائم تشخیص میدن. لذا اینها مراجعه میکنن به ملاها، ملاها هم که اطلاع ندارن تلقین میکنن که جن هست. و چه بسا جنات این هم خدمت شما عرض بکنم که ما را خدای عزوجل از اونها افضل تر آفریده. شما باور بفرمایید که اونقدر که ما از اونها میترسیم چند برابر اونها از ما میترسند. خانه ای که ما با بسم الله وارد میشیم اونها اگر باشن فورا میگریزن، فرار میکنند. اما زمانی که اونا ببینن ما ایمانمون سسته، ما واقعا ضعیفیم، ما واقعا ترسو و بزدلیم، اونا بر ما مسلط میشن. میبینه او اینجا شکار خوبی هست. مثل همون معروف هست داستان شغال که اون میآید نگاه میکنه از سایش میترسه، ولی وقتی که انسانی را ببیند، حیوانی را ببیند، هی کم کم ترسان لرزان نزدیک میاد. وقتی میبینه نه این اصلا نفس نداره، الان جرأت پیدا میکنه بقیه دوستانش را هم صدا میزنه. لذا اونها وقتی که میبینند که مردم ایمانشون ضعیفه، مردم ترسو هستن، مسلط میشن. و الا اگر یک خواهری، یک برادری پایبند آیات قرآنی بشه، اوراد مسنونه بشه، دعاهایی که در احادیث آمده، آیت الکرسی را همیشه بخوانه، اصلا اون نمیتونه نزدیکش بیاد. بنابراین خب مردم که مریض میشند باز مراجعه میکنند. امروزه خیلی ها را بر خیلی از افراد ضعیف جنها مسلط میشن، مریضشون بر اونها وقتی مسلط بشن اذیتشون میکنند تا اینکه اولیایشون ورثهشون مراجعه بکنه به طرف اون جنگیرها. اکثر کسانی که جنگیر هستن الا ماشاءالله علم ندارند، از شرک و توحید سر در نمیبرند. چه بسا چیزهایی که می نویسند در اونها استمداد از غیر الله می کنند.
یا فلان یا رفتمائیل و یا دردائیل و یا فلان و چیزهایی که اینا میگه اینا چی هستند؟ اینا میگه اسامی سرداران جنات و سرگروه های جنات هستند، از اونها استمداد میکنند. یه جای بنده دیدم یا فرعون و یا هامان و یا شداد و گفتم یعنی چی؟ چرا استمداد از غیر خدا، اونم از فرعون و هامان؟ میگه اینا اسامی سرگروه ها هستند، از هر گروهی که تو این مریض آمده من که نشون بدم فورا میبینه میفته. از این طریق ما را هی وادار به شرک میکنن ما استمداد بکنیم، بعدا رفته رفته میگه این خوب نمیشه تا خونی برای این جنات نریزی. اینا همه عبادت ها هستن. و حتی امروزه مردم که ماشاءالله وضعیت بازار هم خیلی خوبه، مردم دنبال عتیقه میگردند، دنبال خزانه میگردند، دنبال دفینه ها میگردند، بعضی ها طلایاب دارند و به هر حال این بیابان اون بیابان میگردند و آخر میان میپرسن میگه ما پیدا کردیم یک خزانه پیدا کردیم ولی طلسمی داره، گفته اینجا باید چند تا مرغ بیاری بکشی یا چند تا گوسفند بکشی بعداً ما راضی میشیم. از این طریق مردم را چی میکنن؟ گمراه میکنن، مبتلا میکنن. همین پناه گرفتن به جنات. برای بعضی ها جادو میکنن و بعض این کسی که جادو شده میگه این اصلا خوب نمیشه مگر اینکه پیش فلان جادوگر هندو بری، پیش فلان جادوگر سیک بری. جادو هم برادران بدونند، هم خواهران مطلع بشند که جادو تا زمانی که جادوگر دو کار نکند، یکی شرک و استمداد از غیر خدا و دیگه استفاده از نجس و ابزار نجس، تا اون زمان جادو تأثیر گذار نیست. شاه عبدالعزیز رحمه الله نوشته 15 نوع جادو هست که در این 15 نوع هر 15 نوعش هم باید شرک بشه و هم از نجاست استفاده بشه. جادوگر که می نویسه یا به وسیله خون می نویسه یا به وسیله ادرار می نویسه، ادرار سگ می نویسه. یه عزیزی سال گذشته تعریف کرد که ما اینجا داروخانه در کوثر داریم که بعضی از افراد سگهایی دارن، سگها را پرورش میکنن، نگهداری میکنن، ادرارشون را در همین زایدان منبع درآمدشون است، ادرارشون را میگیرند، اینها را موادی میزنن، خشک میکنن، پودر میکنن، بعدا میبرن به اون داروخانه میفروشن. جادوگران میان از اون جابای قیمت گزاف خریداری میکنن، به وسیله اینها مینویسن جادوهاشون. یعنی تا زمانی که انسان شرک نکند، انسان وارد نجاست ها نشه، تا اون زمان یعنی ایمان خودش را نده، از دست نده، تا اون زمان معنیش اینه که خوب نمیشه. در حالی که جادو درسته تأثیرش هست، از قرآن هم ثابته، اما جادو خود به خود به مرور زمان اثراتش کم میشه. آیات الهی هم تأثیر گذار است، آیاتی هستند که شما همیشه بخوانید انشاءالله همیشه محفوظ میمانه. یک کتابچه‌ای چاپ شده و تجربه بعضی از مشایخ و اساتید هندوستان هست. این کتابچه ابتدای مقدمه کوتاهی به زبان فارسی هم داره که این کتابچه را هم خواهران هم برادران، فقط قرآن است، آیات قرآن چیزی دیگه نیست، از اول قرآن تا آخر قرآن آیات منتخب هستند و 10 دقیقه بیشتر طول نمیکشه، کمتر از 10 دقیقه. صبح یک بار در خانه بخوانید، شب یک بار در خانه بخوانید. به نام منزل چاپ شده، منزل کوچیک است. اینو بخونید تو خونه، الله عزوجل از هر سحر، از هر جادو، از هر جن، از هر بلا محفوظتون نگه می‌داره. لذا تو این سوره فاتحه هست، آیت الکرسی هست، بعضی آیات خاص هست، آیات توحیدی هست، معوذتین از 4 قل، اینا هستند. همینها را رسول الله صلی الله علیه وسلم خواندن. مگر قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس نازل نشدن رسول الله برای دفع سحر خواندند؟ همین بودند. چرا ما اعتقادمون ضعیفه؟ چرا ما باوریمون ضعیفه؟ ادامه بدیم تا 40 روز بخوانید، اثراتش را میبینید انشاءالله. برای هر بلایی و دفع بلایی بخوانید میبینید. لذا نباید ما راهایی را متوسل بشیم که متاسفانه امروز جامعه ما
بسیار دچار انحراف میشه، از طریق دیگر نه از این طریق داره دچار انحراف میشه و ما احساس خطر میکنیم. عزیز ما اینجا نشسته میگه در کنار مسجد عزیز یک سیکی هست جادوگر، خواهران و برادران گروه گروه پیشش میروند. اینقدر ما همین الان همین امروز شما برید، اینقدر ما ایمانمون ضعیف شده، خودمون را موحد هم میگوییم که ما به خاطر اینکه ماشین گم شده یا موتور گم شده یا طلای زن گم شده یا شوهر زن رفته زن دوم گرفته، انسان به این چنین جاهایی میره که ایمان خودش را میگذارد. لذا این آیات داره به ما میگه که این جنات کاری میکنند که ایمان را بگیرند. در چنین مواقع مشوره بکنید، مطابق دستور خدا عمل بکنید، سختی را تحمل بکنید. سختی آمده، اگر کسی جادویی هم کرده جان میره ولی ایمان نره. اگر برای کسی مشکل سرطانی پیش بیاد چیکار میکنه؟ همون راه مشروع علاج میکنه. الله عافیت داد، عافیت داد، جان را گرفت، مال الله است. لذا اگر کسی برای کسی مشکل پیش آمد، مالی، جانی، فرزند، اولادش، نره به طرف خرافات، نره به طرف استمداد غیر الله که جان و مال اگر رفته ایمان را دیگه از دست نده. باید ما به اینها عزیزان پایبند باشیم. الله همین می فرماید که وانه کان رجال من الانس یعوذون برجال من الجن، بودن مردانی از انسانها پناه می بردند به مردانی از جنات، فزادوهم رهقا. این جنات در ضلالت اونها، رهق یعنی ضلالت، در ضلالت اونها افزودند، اونها را گمراه تر کردند. و انهم ظنوا کما ظننتم، این جنات دارن تبلیغ میکنن، این تبلیغ جنات است. و انهم ظنوا کما ظننتم، انسان ها فکر می کردند همان گونه که شما جنات فکر می کردید. الَّن یبعث الله احدا، الله عزوجل هیچ کسی را مبعوث نمی کند به عنوان نبی و رسول. الان ما به این نتیجه رسیدیم نبی آمده، رسولی از طرف خدا آمده، چنین مطالب جالبی برای ما داره بیان میکنه. و انا لمسنا السماء، الله می فرماید همانا ما قبلا می رفتیم آسمان را دست می زدیم، یعنی از طریق آسمان و ورودی ها وارد می شدیم. فوجدناها ملئت حرسا شدیدا و شهبا، ما الان که آسمان را دست می زنیم فوجدناها می بینیم آن را که پر شده از حرس، از نگهبان شدید، و شهب، شهاب ثاقب. شهاب اون جرقه را میگن که از ستاره خارج میشه و خاکستر میکنه. و انا كنا نقعد منها مقاعد للسمع، همانا ما بودیم می نشستیم منها از اون آسمان، یعنی در آسمان مقاعد للسمع، جاهایی برای استراق سمع، برای گوش کردن. اما امروز نمیتونیم گوش کنیم. فمن یستمع الان یجد له شهابا رصدا، هر کسی الان بره گوش کنه شهابی میبیند. شهاب همون جرقه را میگن که شهاب ثاقب از ستاره خارج میشه، رصدن که او را دنبال میکنه و میزن جن را خاکستر میکنه. در روایت ها میآید که جنات سر به سر میشند تا اون که اونجا خودشون را برسانند و از پشت آسمان ها گوش میکنند. این را خدمت شما هم عرض کنم که خیلی ها هستند از طریق جن خبر میگیرند، کاهن بهشون میگیم، خبر میگیرن مثلا شما چیزتون گم بشه، ماشینتون، موتورتون، از اونها خبر میگیرن. اونا بعضی نشانی های درست هم میدن ولی اکثر چیزهایی که میگن دروغه. در حدیث شریف آمده رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمود که اینها یک راست اگر گیرشون بیاید، یک خبر گیرشون بیاید، یک راست گیرشون بیاید، 99 تا دروغ باش همراه میکنن به شما تحویل میدن. اون وقت شما
شما میبینید که این ملا درویشی نمیگه، میگه ملا آدم با تقوا، این دروغ نمیگه. ما هم میگه ملا دروغ نمیگه، ولی اون کسی که برای این خبر میاره اون دروغ میگه. جنات دروغ میگن، در حدیث آمده جنات دروغ میگن. اینها وقتی که سر به سر میشن تا آسمان، خدا میدونه چند نفر اونجا پشت آسمان گوش میکنند فرشتگان چه مشوره هایی میکنند. یک خبر اگر گیرشون میاد فوراً میان پیش اون کسی که این را موکل خودش قرار داده و خبر را به او میده و او به مردم تحویل میده، میگه من غیب میدانم. اشیایی که گم میشه، اشیایی که گم میشه اخباری از اون اشیا هم میارند. امکان داره یک نشانی درست باشه، چون جنات الله عزوجل اونها را یه توانایی هایی داده که اونها از چشم ها مخفی هستند، اونها یه سرعت بیشتری دارند، اونها اجسام بسیار لطیف و ظریفی دارند که قدرت بالاتری دارند، بیشتر میتونند که اطراف را بپایند، لذا اخبار بیشتری میتونن بگیرند. امکان داره یک خبر درست باشه. مثل همون عزیزی که چند سال پیش ناپدید شده بود در همین منطقه، مردم پیش یک جنی رفته بودند، گفته بود فلان جا موتورش هست، واقعا موتورش اونجا بود. خودش گفت در اختیار خودش نیست، به دست کسی دیگه. خودش 25 روز قبل کشته شده بود، یک کم اون طرفتر، ولی این فامیلش سرگردان بوده. این جنی میگفت که در اختیار خودش نیست. اینا فکر میکنن فلان طایفه با ما مشکل داره، اون گروگان برده، فلان طایفه مشکل داره. اینها هی با طایف درگیر بودند تا اینکه آخر معلوم شد نه بابا، این خیلی قبل، همون روزهای اول، همون روزهایی که اون جنی میگفت قبل از اون کشته شده، ولی اینو نمیتونست بگه، فقط همون موتورش را جای دیده. لذا گاهی اینطوره که یک خبرشون درسته، یک علامتشون درسته، ولی بقیه همه دروغه. لذا در حدیث داریم، این مقدمه را گفتم، میخواستم این حدیث را بخوانم که هر کسی که پیش کاهنی بیاد و اون خبر از غیب بده و این هم باور بکنه، تصدیق بکنه، این انسان به قرآنی که بر محمد صلی الله علیه وسلم نازل شده، به این قرآن کفر کرد. چون که اون قرآن میگه که غیر از خدا هیچ کس غیب نمیدانه. اون کاهن میگه من غیب میدانم، تو هم باورش میکنی، میگه درسته. بنابراین امکان داره، بنده انکار نمی کنم، امکان داره که اطلاعات درستی هم به بعضی ها بدند، اما اکثر اطلاعاتشون دروغه، خلافه. به اینها اعتماد کردن درست نیست. اگر اینها به کسی بگند که فلان دزدیده، این شهادتشون قبول نمیشه، اینا این قدرت را ندارن. و الا اگر اینها قدرت، اینا ادعایشون زیاده، بلوفشون زیاده، و الا اگر این قدرت را داشتن، همین ملا به خاطر همین خبر که به شما بده چرا 50,000 تومان از شما میگیره، همین جنات را بفرسته برای خزانه جمع بکنند، از این بانک ها برایش پول بیارند. اینا ندارن توانایی، قدرتی ندارن، کاری نمیتونن بکنن اینا. و الا اگر اینطور بود که هر کسی که واقعا جنی داشته باشه، قدرت داشته باشه، مردم تمام مخالفان خودشون را به وسیله اینها نابود میکردند. نه، الله عزوجل چنان قدرت به اینها نداده، برای ما فرشتگان حفظه هم تعیین کرده. ما هم نداریم تا به حال جن کسی را کشته باشند، گرچه یکی دو تا روایت هست، یک نفر که در کتابا هست، اونم حقیقتش را الله میدونه. ازا بنابراین میگه که ما قبلا می نشستیم مقاعد للسمع، جاهایی برای گوش کردن، اما فمن یستمع الان، هر کسی الان گوش کند، یجد له شهابا رصدا، شهابی که او را دنبال می کند. و بعد این شهاب اگر اصابت بکنه به جن، یا فوراً او را می کشد، یا در حدیث میاد به او بخورد، دیوانه میشه تا آخر. و انا لا ندری اشر، این جنات میگند ما نمیدانستیم، اشر ارید بمن فی الارض، آیا شری اراده شده برای اهل زمین، ام اراد بهم ربهم رشدا،
یا ربشان نسبت به اونها اراده نیک و اراده هدایت دارد. چه پدیده‌ای به وجود آمده که راه اینطور مسدود شده؟ و انا منا الصالحون و منا دون ذلك، بعضی از ما صالحین هستیم، صالحین بودیم قبل از بعثت این پیامبر، و بعضی غیر صالح یعنی فاسد. كنا طرائق قددا، ما بر روش‌های مختلف بودیم، بر طریقه‌های گوناگون بودیم. یکی مسیحی بود، یکی یهودی بود، یکی بهایی بود، یکی فلان بود. لذا الان پیغمبری آمده بریم به او ایمان بیاوریم. معنیش اینه و انا ظننا ان لن نعجز الله فی الارض، همانا ما گمان میکردیم، ما میدانستیم که لن نعجز الله فی الارض، ما هرگز الله را در زمین عاجز نمیتونیم بکنیم که فرار بکنیم و مخفی بشیم، از پیش خدا نمیتونیم. ولن نعجزه هربا، و ما نمیتوانیم او را عاجز بکنیم از نظر فرار. هربا فی غیر الارض، یعنی از اینجا فرار بکنیم یک زمین دیگه بریم هم نمیتونیم. و انا سمعنا لما سمعنا الهدى آمنا به، ما زمانی که این هدایت را شنیدیم، این هدایت جدید را، آمنا به، ما ایمان آوردیم. این جنات به بقیه جنات اعلام میکنند فمن یؤمن بربه فلا یخاف بخسا ولا رهقا، هر کسی که به ربش ایمان بیاورد، فلا یخاف بخسا ولا رهقا، از کمی و زیادتی نترسد. یعنی چی از کمی و زیادتی؟ بخسا فی الحسنات ولا رحقا فی السیئات، یعنی نترسد که حسناتش کم میشه، نه حسناتش کم نمیشه، هر چی که حسنات و کار نیک انجام داده خدا کامل برش مینویسه. اما کسی که ایمان داشته نباشه، هر چی کار خوب انجام بده همه تباه میشه، برباد میشه، برش فایده نداره، اونجا حسناتش کم میشه. ولا رهقا، در سیئات هم نترسه سیئاتش اضافه میشه، نه هر چی گناه کرده همون قدر برش نوشته میشه. و انا منا المسلمون و منا القاسطون، همانا قبل از بعثت این پیامبر بعضی از ما مسلم بودیم، یعنی موحد یکتا پرست، و بعضی از ما قاسطون متجاوز. قاسطون را نوشته المشرکون الظالمون، کسانی که شرک میکردیم و ظلم. شرک بزرگترین ظلم است، ان الشرک لظلم عظیم. لذا فمن اسلم فاولئک تحروا رشدا، بازم ترغیب. اما ای برادران جن، هر کسی که امروز تسلیم بشه، ایمان بیاوره به این پیامبر جدید، فاولئک تحروا رشدا، این انسان یافته راه هدایت را. تحری یعنی به نتیجه رسیدن بعد از تلاش و کوشش. و اما القاسطون، این ترهیب است. اما کسانی که قاسطون باشند یعنی مشرکون باشند، فکانوا لجهنم حطبا، اونها حطب و هیزم جهنم می شوند، اخگر جهنم می شوند. و ان لو استقاموا على الطریقة لاسقیناهم ماء غدق. تا اینجا سخنرانی جنات تمام شد. الله عزوجل نقل قول فرمود از جنات. حال التفات روی سخن برمیگرده به مخاطبین اولین قرآن، به کفار مکه. الله عزوجل به حبیبش میگه و ان لو استقاموا علی الطریقه، اگر این قریش مکه، این قوم و طایفه تو استقامت بکنن بر طریقه، بر طریقه که خدا میگه، یعنی بر ملت توحیدی، لاسقیناهم ماء غدقا، ما آنها را می نوشانیم آب زیاد. منظور چیه؟ آبادی برایشون میاریم. الله میفهمه اگر اینا ایمان بیاورند، هر نوع آبادی، آب که فراوان بشه آبادی میشه دیگه. لنفتنهم فی، تا که به وسیله اون مادیات ما امتحانشون بکنیم در این دنیا.
و من یعرض عن ذکر ربه، اما هر کسی که از ذکر و از توحید پروردگارش اعراض کند، روی گردانی کند، یسلکه عذابا صعدا، اون را الله میبرد به عذاب صعد. صعد یعنی مشکل. صعود بالایی را میگن، بالا رفتن را میگن. میگویند کوهی در جهنم هست، کوه از آتش، به مجرم تازیانه میزنن، میگن یالا برو سر این کوه. از یک طرف میسوزد و از یک طرف رفتن برایش مشکله، از یک طرف شلاق میخورد. عذابا صعدا، شاید به اون اشاره است، در سوره بعدی هم میآید. و ان المساجد لله، مساجد فقط برای الله هستند. فلا تدعو مع الله احدا، با خدا کسی دیگر را نخوانید. این مساجد محل سجده. البته این دو تفسیر دارد. مساجد یا اسم مکان است، جاهای سجده. همین مسجد این مال خداست، برای خداست. در این مکانی که برای سجده خداست، با خدا کسی دیگر را سجده نکن و کسی دیگر را غیر از خدا از کسی دیگر استمداد نکن. یا فلان و یا فلان، انصرنی و ادرکنی نگو، فقط از خدا کمک بگیر، از الله استمداد بکن. فلا تدعو مع الله احدا، همراه با الله هیچ کسی را نخوانید. و بعضی گفتن مساجد جمع آله هست، آله سجده. آلات سجده چی هستند؟ ما با چی سجده میکنیم؟ دو تا دست داریم، دو تا پا و زانو داریم، پیشانی و بینی را به سجده میگذاریم. الله میفرماید این آلات سجده مال خدا، اینا را خدا به تو داده، چرا اینها را برای غیر خدا مصرف میکنی؟ چرا غیر خدا را سجده میکنی با اینی که خدا بهت داده؟ فلا تدعو مع الله احدا، همراه با الله کسی را نخوانید، یعنی سجده نکنید. و انه لما قام عبد الله، الله می فرماید همانا شأنی است هرگاه بنده ای از بندگان خدا قیام کرده برای توحید، برای یکتاپرستی قیام کرده و مردم را به سوی توحید فراخوانده، یدعوه کادوا یکونون علیه لبدا. قام عبدالله یدعوه، که فقط خدا را بخوانید، فقط خدا را میخوانده، نزدیک بود جن و انس بر او لبد میگن سر به سر هجوم بیاورند. معنیش چیه؟ دو تا تفسیر داره. یک تفسیرش اینه که هرگاه یک انسان داعی، دعوتگر، موحد در یک منطقه آمده و مردم را به سوی توحید فراخوانده، از شرک مردم را دور نگه داشته، جن و انس سعی کردند که بر او هجوم بیاورند و او را دعوت او را بی اثر بکنند. چنانچه تفسیر مظهری همین نوشته، معنای این آیه بر اساس اون چی که علی ما قال الحسن و قتاده و ابن زید، این بزرگواران، اینه که انه لما قام عبدالله بالدعوة الى التوحید، هرگاه بنده ای از بندگان خدا دعوت داده به سوی توحید، کاد الجن والانس یکونون، نزدیک بود که جن و انس با هم اجتماع بکنند، یکونون مجتمعین لابطال امره، به خاطر اینکه امر او را باطل بکنند، یعنی دعوت او را بی اثر بکنند. چنانچه خیلی وقتا بوده که یک موحد می آمده یک جا مردم را دعوت به توحید می داده، مردم او را زدند، مردم او را کتک زدند، شکنجهش دادند. خیلی از انسانهای بزرگ، انسانهایی که تازه به این منطقه آمدن و با خرافات، با شرک مبارزه کردن، مردم اونها را بد و بیراه گفتن، مردم اذیتشون کردن. در این منطقه سراوان حضرت مولانا عبدالواحد حق آبادی گشتی رحمه الله، که حضرت صاحب معروف بود،
پدر خانم و عموی گرامی حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد یوسف رحمه الله، اون زمانی که گشت درس میخواندیم تعریف میکردن چقدر مردم ایشون را اذیت کرده. این منطقه خود ما حضرت مولانا محمد عیسی رحمه الله، اون منطقه سرباز پدر مولانا عبدالعزیز مولانا عبدالله رحمه الله، معمولا کسانی که آمدن ابتدا کتک خوردند، دشنام و فحش و بد و بیرا بهشون گفته شده، بعدا الله عزوجل به سبب استقامت اونها را سبب هدایت اون مردم و اون منطقه قرار داده. لذا پس یک معنایش اینه که هرگاه بنده ای از بندگان خدا آمده مردم را به سوی توحید دعوت داده، کادو یکونون علیه لبدا، همه بر علیه و سر به سر شدند، یعنی جمع شدند تا که دعوت او را بی اثر بکنند. این یک تفسیر. تفسیر دیگری شاه عبدالعزیز رحمه الله می فرماید که هرگاه یکی بنده ای از بندگان خدا آمده دعوتگر توحید بوده، جنات و انسانهای شیطان صفت بعد از مرگ او از او انتقام گرفتند. چطور بعد از مرگ او؟ بعد از مرگ او به مردم گفتند که این فرد الان که مرد این در کارخانه این عالم نقش دارد، این الان به خدا رسیده، شما میتونید از خودش استمداد کنید. مردم آخر شرک کردن، خود او را فریاد زدند. خیلی از انسان ها، انبیا، حضرت عیسی علیه السلام بزرگترین دعوتگر توحید، اما شیاطین کاری کردند که بعد از اینکه عیسی رفت شد و به آسمان ها رفت، مردم خود عیسی را خدا خواندند، خود عیسی را فریاد زدند. رسول الله صلی الله علیه و سلم بزرگترین منادی توحید، بعد از رسول الله شیاطین چنان فعالیت کردند که برخی از مردم جاهل و عوام از خود رسول الله استمداد می کنند. میگن یا رسول الله انظر حالنا، یا رسول الله حال ما را ببین، مشکل ما را ببین، دست ما را بگیر، بجای اینکه از خدا بخوان. شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله که کتاب الفتح الربانی را نوشته، همهش توحید و چنان جالب نوشته که هیچ کس از اولیاء مثل ایشون دقیق ننوشته. اما بعد از اینکه ایشون فوت کردند، مردم گفتند که حاجات خودتون را از شیخ عبدالقادر جیلانی بخواهید، از بایزید بستام بخواهید. این اولیایی که بر علیه شرک کار کردند چه کار کردند؟ شاه عبدالعزیز میفرماید هرگاه بنده ای فقط الله را میخواند و عبادت او را بجا می آورد، مردم به دلیل کمال ذکر و عبادت او را در کارخانه الهی دخیل میدانند و برای حاجات خیش بر او هجوم می آورند. یعنی مردم خودش را بعد از مرگش چی می کنند؟ ازش کمک می گیرند. یک ترجمه و یک تفسیر اینه که شاه عبدالعزیز ذکر کرده. علی ای حال، بعد از این الله عزوجل به پیغمبرش میگه ای حبیب من، تو دعوتت را به این شکل بده. ببین این دعوت رسول الله است. قل انما ادعو ربی، بگو اعلام بکن بین اینها، انما ادعو ربی، جزی نیست که من ربم را فقط میخوانم، ولا اشرک به احدا، من شریک نمیگیرم با ربم احدی را. خود شما ای پیغمبر اعلام کن که من حتی مالک نفع و ضرر خودم هم نیستم. قل انی لا املک لکم ضرا ولا رشدا، من مالک نیستم برای شما ای مردم، مالک ضرر و نفع شما نیستم. من محمد نمیتوانم به شما نفع و ضرر برسانم. خود رسول الله صلی الله علیه وسلم مگر در غزوه احد دندان مبارک شهید نشد؟ سر مبارک زخمی نشد؟ لباس و بدن پرخون نشد؟ پیغمبر نمیدونه، علم غیب نمیدونست، و اگر میدونست اینا میدونست که دشمن داره از پشت حمله میکنه،
حتما پیشگیری میکرد، نمیگذاشت 70 نفر صحابی شهید بشن. من مالک نفع و ضرر برای خودم نیستم. و همچنین اعلام کن قل انی لن یجیرنی من الله احد، همانا هرگز مرا پناه نمیدهد از الله هیچ کسی، پناهگاه فقط الله. لن یجیرنی من الله احد، هرگز مرا پناه نمیدهد از الله کسی. ولن اجد من دونه ملتحدا، من بغیر از الله هیچ پناهگاهی برای خودم نمییابم. الا بلاغا من الله و رسالاته، البته من فرقم با شما اینه که من از جانب خدا پیام الهی را به شما میرسانم. الا بلاغا من الله، مگر من بلاغی پیامی را میرسانم از جانب الله و رسالاتی، پیام های او را. بنابراین هر کسی مخالفت دستور خدا و رسول را بکند جهنم برایش منتظره. و من یعص الله و رسوله، هر کسی که نافرمانی بکند الله و رسولش را. در چه مسئله ای؟ اینجا چون بحث توحید بود، تفسیر جلاله نوشته فی التوحید، در موضوع توحید به جای اینکه عقیده خودش را از قرآن بگیره میاد از تحفه النساء بگیره، از قرآن بگیره، از فلان کتاب، یک کتابی میگه اینطور نوشته. خب کتاب را مولای مثل من نوشته، نمیدونسته. از عقیده را از قرآن بگیر، از داستان ها نگیر. الله می فرماید و من یعص الله و رسوله، هر کسی نافرمانی کند الله و رسول را فی التوحید، فإن له نار جهنم خالدین فیها ابدا، برای اون انسان آتش جهنم است، همیشه در اون آتش جهنم به صورت ابد میماند. حتی اذا رأوا ما یوعدون، حتی وقتی که زمانی ببینند این مشرکین مکه اون عذابی را که وعده داده می شوند الان باور نمی کنند، اما وقتی که عذاب را ببینند اونجا میدانند که ضعیف کیه، قوی کیه. چون در دنیا خودشون را قوی میگفتن ما این همه سردار، این همه پارتی، این همه مال، این همه لشکر، شما ضعیفید. اونجا میدونم فسیعلمون من اضعف ناصرا، چه کسی ضعیفتر است از نظر یار و یاور، و اقل عددا، چه کسی کمتر است از نظر عدد، شما یا اونها. قل ان ادری. خب اینجا سوال میشد که اگر واقعا قیامتی هست کی هست؟ دور نزدیک؟ تاریخش چه زمانی هست؟ پاسخ میده قل ان ادری، من نمیدانم. اقریب ما توعدون، آنچه که شما وعده داده میشوید نزدیکه؟ ام یجعل له ربی امدا، یا اینکه رب من برای اون مدت طولانی تعیین کرده. رسول الله صلی الله علیه و سلم هم از قیامت نمیدانستند، جبرائیل هم نمیدانستند. در حدیث جبرائیل که معروف است به حدیث جبرائیل، در بخاری هم است، در مسلم هم است، وقتی که جبرائیل آمد رسول الله فرمود که متى الساعه، قیامت کی میشه؟ فرمود مل مسئول عنها بعلم من السائل، من که مسئول عنها هستم و تو سائل هستی، علم من از تو بیشتر نیست. هر دوی ما درباره قیامت یک اندازه میدانیم، نمیدونیم کی میشه. به هر حال من نمیدانم. اقریب ما توعدون، آنچه که شما وعده داده میشوید نزدیک؟ ام یجعل له ربی امدا، یا خدای عزوجل برای او مدتی تعیین کرده. عالم الغیب، ای هو عالم الغیب، اون ذات عالم الغیب هست. فلا یظهر علی غیبه احدا، مطلع نکرده بر غیبش کسی را. یظهر دو معنی میتونه داشته باشه، یکی ظاهر کردن، یکی غالب کردن و یکی مطلع کردن. سه معنی. یکی به وقت ظهر رفتن که اینجا به اون معنی نیست. پس خداوند کسی را اطلاع نداده بر غیب، هیچ کسی را. غیب خاصه او هست. نه پیغمبران غیب میدانند، نه ملائکه میدانند، نه امامان میدانند، نه اولیاء میدانند، هیچ کس نمیداند. این عقیده قرآن است.
الا من ارتضى من رسول فانه يسلك من بین یدیه و من خلفه رصدا. این استثناء منقطع است، به معنی لکن هر کسی که خدا از رسولان اون را کسی که مرضی خدا باشد، مرتضی باشد، الا من ارتضى، کسی که خدا او را پیغمبری را که انتخاب بکند چیکار میکند؟ فانه یسلک من بین یدیه و من خلفه رصدا. خداوند میبرد پشت سر اون پیغمبر و جلوی اون پیغمبر رصدن، یعنی نگهبانانی، فرشتگانی به عنوان نگهبانی او تعیین میکند. غیب نمیدانه، فرشته هستند همراه او که اون کلام الهی را میرسن. برای چه؟ لیعلم ان قد ابلغوا رسالات ربهم، این علت یسلکو است، تا که معلوم بکند که قد ابلغوا رسالات ربهم، پیام خدا را رساندند. و احاط بما لدیهم، و ملائکه احاطه میکنه اون چیزی که جلویشون هست، یعنی فقط از جلوی خودشون خبر دارن، اونام غیب نمیدانن. و احصا کل شیء عددا، اما الله احاطه کرده اون چیزی که جلوی ملائکه هست و جلوی رسولان است، و هر چیز را الله عزوجل از نظر عدد احصا فرموده، به معنی احاطه فرموده، همه چیز را میداند. خدا میداند، بغیر از خدا هیچ کسی نمیداند. این سوره مبارکه جن بود که مطالب که جنات بیان کردن بیشتر مطالب اعتقادی هست. خداوند عزوجل به ما این نوع عقیده توحیدی که فقط از خدا استمداد بطلبیم و صفات مخصوص خدا را برای خدا بدانیم عنایت بفرمایید. صدق الله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. پروردگارا، بزرگترین مسئله ما، بزرگترین سؤال و خواسته ما در این شبها و روزها که شبهای مغفرت، روزهای بخشش و بذل و جود، پروردگارا مغفرت گناهان و مغفرت ذنوب ماست. مولا، در میان ما هیچ انسانی را محروم نگذار. همه ما را مغفرت بفرما، همه ما را ببخش، از سر تقصیر همه ما درگذر باش. پروردگار، به استحقاق و شایستگی ما نگاه نکن. مولا، به ذات عالیه و صفات عالیت که تو غفوری، تو رحیمی، تو عفوی، تو کریمی، تو ارحم الراحمینی، تو ذو الجلال والاکرامی. پروردگارا، از سر تقصیر ما درگذر باش. مولا، ما توفیقی نداشتیم در این شبها و این روزها به غیر از غفلت، اما عذر خواهی میکنیم، گناهانمون را تقدیم میکنیم برای بخشش. اله العالمین، ربا، از ما درگذر باش، ما را ببخش و ما را از بندگان صالحت بگردان، از بندگان خاص و مقربت بگردان. پروردگارا، خیرات دنیا و آخرت را به ما نصیب بفرما، گذشتگان ما را غریق رحمت بفرما. اله العالمین،
اموات را به ویژه پدران و مادران ما را ببخش و روحشان را شاد بگردان. اساتید و مشایخ ما که رفتن همه را غریق رحمت بفرما. اله العالمین وسیله آزادی زندانیان فراهم بفرما. بی اولادان را اولاد بده. به حال ورشکستگان و عزیزانی که مشکل مالی دارند مولا رسیدگی بفرما. همه نوع مشکلات را، مشکلات شخصی، فردی، خانوادگی، قومی، سیاسی، همه نوع مشکلات را حل بفرما مولا. مشکلات امت رسول الله را حل بفرما. اله العالمین خاتمه ما را با ایمان بگردان و آخرت ما را آباد بگردان. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمين آمين برحمتك. اللهم صل على محمد. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان